امروز جوان امت رسول الله صلی الله علیه و سلام به حد در نماز بپروا شدند. امروز امت رسول الله صلی الله علیه و سلام همراه دوستاش تا ساعت 12 شب در افیرها، در جمع دوستانه، در شب نشینی ها صحبت کرده و تا ساعت 12 شب میشینند. بعد که صبح فرا رسید در نماز بامداد قرقر خوابند. مؤذن صدا میزنه الصلاة خیر من النوم. صدا زده است نماز بهتره ای خواب. ای امت رسول الله صلی الله علیه و سلام، از خواب دیدن نماز برای شما بهتره. تلاش بکنید به سوی نجات. حی علی الصلاة حی علی الفلاح، راه نجات است. بیاین به سوی مسجد بیاین نماز بخونین. اما این جوان خوابه، ای نماز بهتر بدونه و این نماز این جوان خواب ای نماز دا بهتر بدونه و در وقت نماز بامداد خوابه. یکم چیزی که ایمان شما را ضعیف میکنه این بی‌پروایی در نماز است برادرای عزیزم.